اگر همه دنیا هم با شما قطع کردن، با خدا اگه متصل باشید وحشتی ندارید. با خدا متصل باشیم، مرتبط باشیم، از قطع دیگران، از دشمنی دیگران هراس نداشته باشیم. اینه دیگه. یک بار احساس کردم که لحظه آخر، یعنی احساس کردم، کاملا احساس کردم که لحظه مرگه. ناگهان همه زندگی گذشته در مقابل چشمم مجسم شد. با خودم فکر کردم خب حالا چی داریم برای عرضه کردن؟ هر چی فکر کردم دیدم همش قابل مناقشه است. ناگهان احساس کردم که بین زمین و آسمان معلقم، مثل آدمی که اصلا به هیچ جا دستش بند نیست. خودم پروردگار رو، وضع من اینجوریه، میبینی دیگه، هیچی نداره، یه جوری مگر خودت رحم کنی. این حالت برای انسان پیش میاد. سعی کنیم از این موقعیت ها استفاده کنیم.